بریم با هم با بلندترین عمارت تهران تو زمان قاجار یعنی عمارت شمس العماره آشنا بشیم. پس با من شهرزاد قصه گو همراه باشید. تو دوران قاجار معمارا و هنرمندای زیادی به اروپا و کشورهای غربی سفر کردند و با خودشون تفکرات و ایده های جدیدی آوردن. به همین دلیل هنر و معماری ایران تو اون دوره تغییرات قابل توجهی داشت و آغاز مدرنیته در این دوره بود. حتی تو زمان ناصرالدین شاه این روند خیلی سرعت گرفت. شمس العماره یکی از بناهای تاریخی ایران و معروفترین بنای کاخ گلستان هستش. کار ساخت این بنا از سال 1244 هجری شمسی به مدت 2 سال طول کشید و دلیل برجستگی شمس العماره بلندی و تزیین‌های خاص اون هست. شمس العماره دارای 5 طبقه است و ارتفاع اون بدون حساب کلافرنگی 25 متر و با حساب کلافرنگی حدود 30 متر هستش. ساعتی تو این عمارت وجود داره که پیشکش ملکه ویکتوریا به ناصرالدین شاه بود. این ساعت صدای ناقوسی داشت که وقتی به صدا در اومد تمام تهران رو باخبر میکرد. اما صدای بلند اون باعث شد که کاخنشینا از اون ناراضی بشن و به دستور شاه صدای ساعت کم شد. ولی متاسفانه با دستکاری ساعت خراب شد و حدود 100 سال رو توی خاموشی سر کرد تا اینکه با تعمیری که تو آبان 1391 روی اون انجام شد صدای ناقوس این ساعت دوباره درست شد. ساختمون شمس العماره 2 برج همشکل داره که داخل اونا از کاشیکاری و پنجره‌های ایرانی استفاده شده. تو طبقه اول ایوان و تالار شاهنشین وجود داره و دارای آینه‌کاری بی‌نظیری هستش. اتاقای گوشواره تو 2 طرف شاهنشین فوق‌العاده است. در ضمن تو طبقه‌های دیگه هم اتاقایی با تزیینات و آینه‌کاری وجود داره. داخل نما و کف شاهنشین از کاشی‌های 7 رنگ به سبک قاجار و ایرانی استفاده شده که تصاویر این کاشی‌ها طبیعت و معماری اروپا رو به نمایش میذاره. معماری دوره قاجار علاوه بر این که از معماری اسلامی تاثیرپذیری داشت، نوآوری‌های هم وارد هنر معماری کرد. به دلیل تعامل با فرهنگ غرب تو زمان ناصرالدین شاه، معماری شمس العماره مقداری از معماری اسلامی فاصله گرفت و به سمت معماری غربی متمایل شد. ناصرالدین شاه با توجه به سفرهایی که به غرب اروپا داشت و عکسایی که از ساختمان‌ها با معماری غرب مشاهده کرده بود، علاقه‌مند شد که ساختمون و بناهایی مثل اونا احداث کنه. یه نکته جالب اینجا داره، اونم اینه که معمارهای ما دانش اروپایی ها رو تو ساختن ساختمون های بلند نداشتن و خودشون روش های دیگه رو ابداع کرده بودن تا بتونن به وسیله مصالحی که دارن ساختمون های بلند بسازن. مصالح سنتی که اصلا معلوم نبود میشه با اونا ساختمون 5 طبقه ساخت یا نه. اما یک معمار ایرانی به اسم محمد کاشی موفق به انجام این کار شد و باعث شد که تو ساخت این اثر از اسم هیچ مهندس و معمار خارجی استفاده نشه. تو اون زمان فلز تازه وارد ایران شده بود و بنا به شواهد اولین بنایی که برای ساختش از فلز استفاده شد عمارت شمس العماره بود. قبل از شمس العماره بنایی به این بلندی تو ایران نداشتیم، پس از روشی نو برای ساخت اون استفاده شد. داخل شمس العماره برای سوار کردن طبقات بالاتر از شیروانی استفاده می کردن که فقط برای تقسیم کردن طبقات بود و برای سراپا نگه داشتن خود ساختمون از خرپا کمک می گرفتن. برای طبقات بالاتر روی خرپا سطح صافی قرار می دادن و روی اون سوار می کردن. مرمت این بنای 140 ساله تو سال 1360 انجام شد و قسمت‌هایی از این ساختمون که در حال خراب شدن بود دوباره بازسازی شد. برج ساعت هم در حال فرو ریختن بود که محتویات داخلش رو فلزی کردن و دورش رو آجر چیدن. تا سال 1377 تغییر روی اون انجام نشد. فقط پله‌هایی که تو زمان پهلوی به بنا اضافه شده بود حذف شد، چون اصلا با معماری ساختمون همخوانی نداشت. به نظر من باید اعتراف کنیم که واقعا حیرت آوره یه بنای 5 طبقه‌ای مثل شمس العماره که با مصالح سنتی مثل ساروج، آجر و کاهگل بنا شده هنوز سر و پاه.